تیتر اول امشب ستاد فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام میگوید ایران در آستانه تحریف بایدن از گروه‌های متحدش در منطقه خواسته بود تحریک به جنگ نکنند. فرمانده کل ستاد نیروهای مسلح ایران هم گفته دشمن پیغام داده بود که قصد جنگ ندارد. دهمین سالگرد بهار عربی. آیا جهان عرب امروز آزادتر شده یا دیکتاتورها شیوه کارشان را تغییر دادند؟ بررسی نقش سپاه پاسداران در تثبیت حکومت بشار اسد و شروع نشست اقتصادی داووس برای اولین بار در فضای مجازی. رهبران سیاسی و تجاری جهان چطور جهان ما را تغییر میدهند؟ تصاویر زنده همین الان داریم از نشست داووس که میبینید. جزئیات بیشتر تا لحظات دیگر. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. کنت مکنزی، فرمانده ستاد فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام، گفته ایران در آستانه روی کار آمدن بایدن از گروه‌های متحدش در منطقه خواسته بود تحریک به جنگ نکنند. همزمان محمد باقری، رئیس ستاد کل نیروهای مسلح ایران، هم گفته دشمن چند بار در زمان برگزاری رزمایش‌ها اعلام کرده قصد هیچ گونه تهاجمی نداره. از طرف دیگه 2 روز بعد از حمله مشکوک به ریاض، آمریکا، بریتانیا و امارات متحده عربی این حمله رو به شدت محکوم کردن و گفتن که در کنار عربستان می‌ایستند. در طول برنامه با زبده‌ترین کارشناسان و تیمی از خبرنگاران از برلین و واشنگتن این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ سمیرا قرایی، همکارم که الان در نزدیک ساختمان کنگره از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، در مورد تازه‌ترین واکنش‌های مقامات آمریکایی بگو به این رزمایش‌هایی که ایران در این روزهای آخر دولت ترامپ انجام داده بود. بر اساس صحبت‌هایی که کنت مکنزی، فرمانده ستاد فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام انجام داده و روز دوشنبه امروز منتشر شده، ایران در ماه‌های منتهی به روز تحلیف جو بایدن از گروه‌های نیابتی خودش در منطقه خواسته که اقداماتی که تحریک آمیز باشه و تشویق کننده باشه به جنگ انجام ندن. آقای مکنزی در این صحبت‌ها روزهایی پس از تحلیف را یک فرصت خوب برای روابط میان تهران و واشنگتن نامیده و گفته که اقدامات ایران و مجموع تحرکاتی که در ماه‌های اخیر داشته نشون میده که نه تنها قصد حمله به هیچ کدام از پایگاه‌های آمریکا رو در منطقه نداشته، بلکه از اون سو گروه‌های خودش رو هم دعوت می‌کرده به اینکه آرامش داشته باشن و اقدامات تحریک کننده انجام ندن. این صحبت‌ها رو ما در حالی داریم که روز شنبه شاهد اون حمله موشکی حوثی‌ها به ریاض بودیم. امروز آقای نت پرایس، سخنگوی امور خارجه آمریکا، در وبسایت امور خارجه در بخش فارسی زبان او بیانیه‌ای رو منتشر کرده و گفته که ایالات متحده این اقدام رو محکوم میکنه و به ریاض کمک میکنه که بخواد از خودش در برابر حملات این چنینی دفاع بکنه. این یکی از نخستین واکنش‌هایی هست که این دولت تازه، این امور خارجه تازه داره در رابطه با تحولات منطقه انجام میده. سمیرا قرایی از نزدیکی کنگره در واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. علی آلفونه، پژوهشگر امور امنیتی، هم از واشنگتن به ما اضافه شده. آقای آلفونه، در این 4 سال گذشته کشورهای خلیج فارس و خاورمیانه مثل عربستان و سعودی، مثل امارات، مثل اسرائیل، هر انتقادی که از ایران داشتن به هر حال با یک اکوی بزرگتری از واشنگتن همراه میشد. الان با تغییر کابینه، تغییر دولت در آمریکا، فکر میکنید که چقدر مواضع این کشورها مثل عربستان و سعودی، مثل امارات و مثل اسرائیل تغییر خواهد کرد در مقابل ایران؟ من شکی ندارم که در وهله اول جمهوری اسلامی و دولت آقای بایدن همدیگر رو آزمایش میکنن. دلیل این که جمهوری اسلامی یک آرایش دفاعی گرفته بود و سعی میکرد که گروه‌های منسوب به جمهوری اسلامی هم تحرکات بدی در منطقه نداشته باشند، وحشت از آقای ترامپ بود. یعنی اینکه اعتقاد به این داشتن که واشنگتن در آخرین ماه‌های زمامداری آقای ترامپ آمادگی و اراده حمله نظامی به ایران رو داره و از همین جهت هم ایران دفاعی عمل می‌کرد. الان که آقای بایدن به دولت رسیده، سیاست آمریکا عوض شده و جمهوری اسلامی هم سعی می‌کنه که آزمایش کنه، ببینه که اصولاً این دولت جدید چه اراده‌ای داره و این ممکنه که بحران‌های را هم به وجود بیاره، خصوصاً در این مورد که جمهوری اسلامی و آمریکا بر سر قضیه برجام با هم دیگه باید مذاکره بکنن و در این مذاکرات جمهوری اسلامی هیچ برگ برنده‌ای نداره
نداره الا همین این گروه‌هایی که میتونن در منطقه تحرکاتی انجام بدن. پس من اتفاقا اعتقاد به این دارم که امکان و خطر تنش بیشتر در ماه‌های اول دولت آقای بیشتر شده. ممنونم از شما علی آلفونه، پژوهشگر امور امنیتی از واشنگتن دی سی. اقتصاد ایران در دورانی که ترامپ رئیس جمهور آمریکا بود با تحریم‌ها و فشار حداکثری به شدت آسیب دید. حالا بلومبرگ از چند جنبه به بررسی وضعیت اقتصاد ایران در این دوران پرداخته. بیایید با هم یه نگاهی به این گزارش بلومبرگ بندازیم. تولید ناخالص ملی ایران در سال 2016 بالاتر از 10% رشد سالانه رو نشون میداد، اما در 4 سال گذشته و بعد از شروع تحریم‌های آمریکا به حدود -7% در سال 2019 رسید. بنا به برآوردهای صندوق بین‌المللی پول، رشد میانگین تولید ناخالص ملی ایران قبل از تحریم‌ها حدود 5% بوده. همونطور که توی این نمودار هم می‌بینید، ریال ایران در طول 4 سال حدود 80% از ارزشش رو در برابر دلار آمریکا از دست داده. ارزش بازار سهام هم از شروع سال 2019 افزایش 600% پیدا کرده. البته در هفته‌های گذشته ارزش سهام پایین اومده. وضعیت صادرات ایران به اتحادیه اروپا و واردات از کشورهای اروپایی هم به شدت تغییر کرده. تا سال 2012 اروپا اولین شریک تجاری ایران بود، اما با شروع تحریم‌ها چین جایگزین اتحادیه اروپا شد. همونطور که در این نمودار هم می‌بینید، حجم مبادلات تجاری ایران و اتحادیه اروپا 85% کاهش پیدا کرده. صدور نفت خام هم که اقتصاد ایران به شدت به اون وابسته است و در آغاز دوره ریاست جمهوری ترامپ حدود 2,600,000 بشکه در روز بود، حالا به کمتر از 290,000 بشکه در روز رسیده. سارا بازوبندی، کارشناس اقتصاد سیاسی از هامبورگ با ماست. خانم بازوبندی، در همون دورانی هم که تحریم‌ها نسبتاً کم بود، خیلی از این تراکنش‌های ایران از طریق کشورهای ثالث مثل امارات و ترکیه و اینا انجام می‌شد. الان اما این فشارهای تحریم‌ها به حدی سنگین هستش که خیلی از این کشورها هم با ایران همکاری نمی‌کنن. به نظر شما چقدر این باعث شده که اقتصاد ایران زیرزمینی‌تر از گذشته بشه؟ دقیقاً همینطوره. اقتصاد ایران زیرزمین‌تر از گذشته شده و دست‌های پنهانی که کمک می‌کنن به ارگان‌های دولتی برای جابجایی این پول‌ها در زیر به اصطلاح سایه باعث شدن که زیاد شدن این دست‌ها و این قضیه باعث شده که یک هزینه خیلی غیر ضروری رو داره سیستم برای این جابجایی و برای پرداخت هزینه این جابجا کردن پول‌ها در سایه می‌پردازه. یعنی آدم‌های الان در این زنجیره ها هستن، از تابعین کشور هند بگیر تا امارات تا افغانستان تا عراق تا ایران، چندین لایه این پول ها جابجا میشن، از حساب های شخصی از کشورهای مختلف عبور میکنن برای اینکه ردشون گرفته نشه. خب هر کدوم از این لایه ها یک هزینه هم برای دولت دارن در جای خودشون. سارا بازوبندی، کارشناس مسائل اقتصاد سیاسی، ممنونم از شما. آیا سپاه پاسداران بهار عربی رو به بیراهه کشوند؟ چرا خامنه‌ای از بهار عربی در بحرین و یمن حمایت کرد اما در سوریه نه؟ جنبش کشورهای عربی بهار عربی بود یا به گفته خامنه‌ای بیداری اسلامی؟ حالا 10 سال بعد از آغاز بهار عربی این جنبش‌ها به کجا رسیدن؟ امشب بهار عربی رو زیر ذره می‌بریم. میگن اسفند ماه سال 91 بشار اسد میخواسته با هواپیما از سوریه فرار کنه، اما فرماندهان سپاه پاسداران از هواپیما پیاده‌اش میکنن. روایتی که البته به نوع دیگه‌ای از زبان حسین همدانی، فرمانده سپاه که به درخواست قاسم سلیمانی به سوریه رفته بود، بازگو شد. اسد از ترس اعتراضات و هجوم مردم به کاخ ریاست جمهوری قصد فرار داشت. اعتراضاتی که از سال 89 در بیشتر کشورهای عربی شروع و به بهار عربی معروف شد. بهار عربی اما در سوریه به کمک سپاه پاسداران سرکوب شد. اعتراضاتی که با یک خودسوزی شروع شد. 26 آذر سال 89 ماموران شهرداری تونس گاری محمد بوعزیزی دستفروش تونسی رو توقیف کردن و کتکش زدن. بوعزیزی هم جلوی ساختمان شهرداری رفت، روی خودش بنزین ریخت و به نشانه اعتراض خودش رو آتش زد. اعتراضی که از مرز یمن بیرون زد و آتشش به بقیه خاورمیانه و شمال آفریقا رسید. از عراق و سوریه و عربستان سعودی گرفته تا تونس و لیبی و مراکش.
بهار عربی از سال 2011 میلادی شروع شد و با سقوط دیکتاتورها ادامه پیدا کرد یا موجی از آشوب و ناآرامی و حتی جنگ داخلی به راه انداخت. در تونس بن علی بعد از 24 سال حکومت به عربستان سعودی فرار کرد. در لیبی جایی که هنوز هم ناآرامی‌ها ادامه داره، قذافی بعد از 42 سال دیکتاتوری پایین کشیده شد. در مصر حسنی مبارک بعد از 24 سال در برابر اعتراضات مردم این کشور سر خم کرد و البته در جاهایی مثل سوریه بشار اسد با کمک ایران و روسیه بر سر قدرت موند. این نقشه بهار عربی بعد از 10 ساله می‌بینید که از 0 تا 10 امتیازیه که به شاخص دموکراسی در این کشورها داده شده. خیلی چشم نواز نیست و انگار بهار عربی و اعتراضات مردمی فقط در تونس گل داده. اما بیایید از نزدیک به چند شاخص توی این کشورها نگاه کنیم. آزادی اینترنت رو ببینیم. این خط شروع بهار عربی رو نشون میده. تونس به شکل قابل ملاحظه‌ای رشد داشته، همونطور که در نقشه هم میبینید، ولی در مقابل آزادی اینترنت در مصر مثلا کمتر شده. این رو هم بگم که شاخص ایران پارسال 15 از 100 بوده، یعنی از تونس و لیبی و مصر و بحرین پایینتر و جایی ایستاده نزدیک به سوریه. تونس از جمله کشورهایی بود که برخلاف یمن و سوریه جلوی نفوذ ایران رو گرفت و این در واقع واکنشی بود به تلاش ایران برای حمایت از گسترش احزاب شیعه در تونس. ایران حتی اونجا حسینیه هم ساخت. این حرفای علی خامنه‌ای رو بشنویم. دشمن با ضربه‌ای که در مصر و تونس و لیبی و بقیه کشورهای منطقه بر او وارد آمده است کم و بیش، در مقابل این ضربه دشمن مشغول طراحی و توطئه چینی است. باید مراقب بود انقلاب‌های مردم را از آنها نربایند، راه‌ها را منحرف نکنند، از تجربه‌های دیگران استفاده کنید. خامنه‌ای به بهار عربی میگفت بیداری اسلامی. قنوشی هم که رهبر دولت موقت تونس شد گفت که من خمینی نیستم و گفت که بنا نیست مدل جمهوری اسلامی در تونس پیاده بشه. اما بریم سراغ یه شاخص دیگه، توانمندسازی و قدرت زنان. باز هم اوضاع در تونس بهتره. هرچند تمرکز بهار عربی مسئله زنان نبود، اما زنان تو این اعتراضات حسابی فعال بودن و نقش مهمی داشتن و میشه دید که نقش زنان در این دولت‌ها کمی هم بهبود پیدا کرده. این عدد برای ایران با جمعیت 80 میلیونی 7% از تونس با جمعیت 11 میلیونی کمتره. اما اگه آزادی مطبوعات رو بخوایم با تعداد خبرنگاران زندانی بسنجیم میشه دید که باز هم اوضاع تونس بهتره. اما به طور کلی دستگیری روزنامه‌نگارها بعد از بهار عربی بیشتر شده و میشه دید که فشار بر روی خبرنگاران و روزنامه‌نگاران مصری بعد از سر کار اومدن سیسی در سال 2013 بدتر شده و دست کم تا پارسال 26 روزنامه‌نگار مصری در زندان بودند. این نمودار بعدی میانگین شاخص درآمد افراد در این کشور هاست. بهار عربی تغییر چندانی در مشکلات اقتصادی این کشورها ایجاد نکرده و شاخص میانگین درآمد در یمن، سوریه و لیبی که دچار جنگ داخلی هم به مراتب بدتر هم شده. پایین اومدن قیمت نفت و فساد در میان سیاستمداران از عوامل اصلی مشکلات اقتصادی این کشور هاست. به همین دلیل هم هست که اعتراضها به وضع معیشت در سراسر خاورمیانه و شمال آفریقا ادامه داره. حالا بهار عربی 10 ساله شده. هرچند 10 سال زمان زیادی برای تغییرات سیاسی محسوب نمیشه، اما موفقیت و عدم موفقیت این رخداد در کشورهای عربی به فاکتورهای زیادی بستگی داره. مثلا نهادهای مدنی در دولت‌های تونس و مصر که رژیم در هر دوی اونها عوض شد پیشینه‌دارتر و قوی‌تر از مثلا عربستان سعودی و سوریه بود و بدنه نهادهای مدنی نه تنها در خود کشور بلکه در خارج از این دو کشور هم فعال بوده و هست. فاکتور بعدی دخالت نیروهای خارجی بود که البته به موقعیت استراتژیک اون کشورها هم رابطه مستقیم داره. مثلا حضور قدس سپاه پاسداران و دیگر نیروهای خارجی در سوریه و یمن که هر دو کشور رو به نابودی کشونده به علت موقعیت استراتژیک این دو کشور. بهار عربی با همه شکست‌ها و پیروزی‌هاش وضعیت منطقه رو برای همیشه عوض کرده. فضایی برای آزادی در میانه استبداد باز کرده و آینه تمام نمایی برای دیکتاتورها شده. همکارم احمد صمدی در اون روزهای داغ بهار عربی به خیلی از این کشورها سفر کرده بود و همین حالا از برلین آلمان با ماست. یکم در مورد حال و هوای فضای اون روزها در کشورهای مثل لیبی و سوریه و تونس برامون بگو.
فرداد خب طبیعیه که وقتی در کشورهایی که انقلاب میشه و اوضاع سیاسی در اونها دگرگون میشه، خب کشورهایی که در اونجا منافعی دارن دست به کار میشن و خب اونجا سعی میکنن که در اوضاع سیاسی اونجا تاثیرگذار باشن و خب به دنبال منافعی هم طبیعتا خواهند بود که در نهایت به منافع اقتصادی منجر میشه. خب من اگر نگاهی داشته باشم به حضور، چون من از طرف ایران اونجا بودم، بخوام داشته باشم، خب میبینیم که ما در واقع پای در کشوری گذاشتیم که 85% جمعیتش سنی مالکی هستن و جمعیت شیعیان این کشور چیزی در حدود تخمین هایی که زده میشه بین 20,000 تا 100,000 نفر بود و ما در اون موقع سفیر رو در اونجا داشتیم که در واقع بدون هیچ پشتوانه دیپلماتیک بود و شخصی بود که در دانشگاه امام صادق فارغ التحصیل شده بود، برای رشته تبلیغ خونده بود و فرهنگ اسلامی همچین و در دکتراش هم در رشته ارتباطات بود. خب ما در اینجا طبیعتاً به نظر نمیاد که به دنبال مسائل اقتصادی باشیم. در 3 ماه بعد از انقلاب که اونجا انجام میشه، اولین گروهی که در واقع یک گروه شیعه هست و در اونجا اعلام موجودیت میکنه اسمش از الرابطه التونسیه للتسامح که در واقع این با کمک‌های جمهوری اسلامی ایران اونجا اعلام وجود کرد و نکته‌ای که خیلی بسیار حائز اهمیت هست، مانیفستی بود که اونجا ارائه میدادن و در واقع اعلام میکردن که باید رابطه ما با جمهوری اسلامی ایران خوب بشه. خب طبیعی بود که در همون سالها ما در ماه رمضان که اونجا بودم، در طبق سنتی که در ایران هست، آخرین جمعه ماه رمضان روز قدس اعلام میشه و در اونجا اولین روز قدس به سبک ایرانی برگزار شد و در هر آنچه که در ایران اتفاق میافتاد به عنوان روز قدس اونجا هم انجام شد، شعارهای ضد اسرائیلی و خب همون اتفاقایی که در ایران میافتاد. در ادامه کنگره حج داشتیم اونجا، یعنی 2-3 ماه بعدش که ایام حج بود، کنگره حج به سبک ایرانی و در واقع تمام آنچه که در ایران انجام میشد همون مدل از طریق در واقع یک نوع میشه گفت نیروهای نیابتی که اونجا بود داشت در تونس انجام میشد. حالا این تمام اینها در چه صورت انجام شد؟ با کمک همون پولهایی که در واقع چمدونهاش به حماس میرفت، از همون چمدونها هم طبیعتا به تونس هم ارسال میشد و الان ما در تونس صاحب حسینیه هستیم، صاحب مسجدهایی هستیم. در کجا؟ در شهرهای جنوبی که مثل صفاقس یا شهرهای دیگه و میدونیم که اونجا مثلا مجمع آل‌البیت درست میشه. در لیبی هم همینطوره. ما در لیبی هیچ منافعی نداریم. اگر قرار باشه که جمهوری اسلامی از لیبی حمایت در لیبی حضور داشته باشه، باید از آقای قذافی حمایت کنه، اما کمک‌هاش رو برای گروه‌های دیگه میفرسته، مثل گروه‌هایی که اخوان المسلمین هستن و همون گروه‌هایی که در واقع افرادی که به عنوان هلال احمر رفتن اونجا اونها رو به گروگان میگیرن و طبیعیه که در واقع آنچه که ما در این کشورها به عنوان حالا هزینه‌های ایران رفته و میلیون‌ها دلار پول اونجا رفته، در واقع چیز ضرری بوده که ما به دست ما اومده. نکته آخرم اینه، ببینید ما این همه پول هزینه کردیم در این کشورها و پول و میزان مبادلات تجاری ایران و تونس 25 میلیون دلار بوده که 13 میلیون ما صادرات داشتیم و 12 میلیون واردات و این ماحصل در واقع حضور ما در کشورهای مثل تونس، لیبی اینا هستش. ممنونم از احمد صمدی، خبرنگار ما در برلین که در دوران بهار عربی در بسیاری از این کشورها بود و تعدادی از عکساش رو هم در تصویر می‌دیدید. علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای صدرزاده، وقتی نگاه می‌کنیم به این کشورهای عربی که درگیر در واقع بهار عربی بودن، به استثنای تونس، وضعیت مابقی اگر بدتر نشده باشه خیلی بهتر هم نشده. یعنی مصر تحت حکومت آقای سیسی چندان بهتر از آقای مبارک به نظر نمیاد. در لیبی که تقریبا کشوری نداریم، جنگ داخلی هست. در بسیاری دیگر از کشورها هم شرایط کم و بیش به همین صورت هست. چه نکته‌ای در مورد تونس بود که مابقی کشورها نداشتن و به این توفیقی که تونس رسید نرسیدن؟ تونس بعد از استقلال از فرانسه یک راهی رو رفت که اون راه رو نه الجزایر رفت نه مراکش، چون هر این 3 کشور مستعمره فرانسه بودن. در اونجا مسئله سکولاریسم و مسئله آزادی زنان رو با تمام قدرت به کار بردن و این به اصطلاح دستاورد بزرگ اولین دولت بعد از اینکه از استعمار فرانسه رها شدن و با قدرت این کار رو کردن و این پشتیبانی از حقوق زنان که شما در مصر میبینید وارث اون دوران هست. یعنی حتی آقای قنوشی هم نتونست برگردن. به همین علت هم امروز زنان در تونس خیلی خیلی نقش مهمی دارن. من در زمانی که در شمال آفریقا بودم بارها به تونس مسافرت کردم و از سطح اطلاعات و نزدیکی زنان به دنیای مدرن تعجب کردم، زنان تونس، و به خصوص اینکه فراموش نکنید زبان فرانسه، نزدیکی فرهنگ فرانسه به تونس خیلی کمک کرد که
به اصطلاح این روند سکولاریزاسیون در تونس بسیار بسیار خوب پیشرفت کنه. متاسفانه این روند رو ما نه در لیبی داشتیم، نه در مصر داشتیم، نه در تونس داشتیم. یک تفاوت دیگه هم داره، اخوان المسلمین تونس اشتباهات اخوان المسلمین کشورهای دیگر رو انجام ندن. یعنی اسلام سیاسی تونس فهمید که نمیتونه تمام جامعه. سکولاریسمی که میگید برای من خیلی جالب توجه است، برای اینکه در خیلی از این کشورها مثلا مثل مصر به نظر میاد که بخش قابل توجهی از این اعتراضات اتفاقا میخواستن که کشور اسلامی تر از اون چیزی که هست باشه، یا حتی مثلا در عربستان سعودی به نظر میاد حتی حاکمیت شاید لیبرال تر باشه از بدنه جامعه. فکر میکنید این تفاوت تأثیری داشته در نتیجه بخش بودن یا نبودن؟ تفاوتی داشته، ولی واقعیت این است که اسلامی بودن مردم مصر، من زمان انقلاب مصر در اونجا بودم، اسلامی بودن مردم مصر با اینکه یک دولتی بخواهد با زور ایدئولوژی رو بر اونها غالب بکنه تفاوت داره. مردم مصر مسلمانن، روزه میگیرن، همه رعایت میکنن قوانین اسلامی و آزادانه این کار رو میکنن، ولی از این ناراحت بودن بعد از اینکه آقای محمد مرسی اخوان المسلمین انتخابات رو بردن که شروع کرد نه اینکه دولت جدید بسازه، بلکه شروع کرد که یه ایدئولوژی جدید رو بر جامعه مصر حاکم بکنه. به همین دلیل هم تعجب آور نیست که بخشی از کسانی که در انقلاب شرکت کردن از حرکت نظامیان علیه محمد مرسی تا حدودی پشتیبانی میکردن، ولی همونطور که شما گفتید امروز ناامیدی بر تمام مصر حاکم هست، چون میگن که انقلاب در حقیقت به ضرر جامعه بود. علی سعدزاده، کارشناس مسائل جهان عرب و خاورمیانه از فرانکفورت آلمان، ممنونم از شما. هر سال همین موقع‌ها سیاستمداران و مدیران شرکت‌های بزرگ به همراه خبرنگاران اقتصادی شال و کلاه می‌کردند توی سرما برن سوئیس تا در مهمترین نشست اقتصادی جهان شرکت کنند. اما امسال به دلیل کرونا همه چیز تغییر کرده و این مراسم به صورت مجازی برگزار میشه. بیشتر از نیم قرنه که مهمترین رخداد سالانه اقتصاد جهان اینجا برگزار میشه. داووس، شهرکی کوچیک در دامنه کوههای آلپ در شمال سوئیس. مؤسس مجمع جهانی اقتصاد این آقاست، کلاس شواب، استاد اقتصاد و سرمایه‌دار معروف. سال 1971 میلادی این مجمع رو تأسیس کرد و از اون به بعد درست وسط زمستون داووس هر سال میزبان هزاران نفر از مهمترین چهره‌های اقتصادی و رهبران جهانه. اینجا فرصت خوبی هم هست برای دید و بازدید و حتی مذاکرات پنهان و آشکار بین رهبران سیاسی جهان، مثل دیدار عرفات و شیمون پرز، رهبران اسرائیل و فلسطینی‌ها در سال 1994. حضور همزمان مقامات دولت ایران و آمریکا در این مجمع هم همیشه خبرساز بوده. امسال بیش از 2000 نفر از مقامات ارشد و 25 نفر از رهبران دولت‌ها به همراه دبیرکل سازمان ملل، دبیرکل سازمان بهداشت جهانی و 600 نفر از مدیران و صاحبان شرکت‌های بزرگ و شخصیت‌های معروف مثل بیل گیتس و الگور هم به شکل مجازی در این نشست که 51 ساله شده شرکت می‌کنند. تصاویر زنده داریم. آنتونیو گوترش، دبیرکل سازمان ملل، در همین اجلاس داووس در حال صحبت هست. در همین ابتدای صحبتاش آقای گوترش اشاره کرد که در این بحران کرونا که الان همه دنیا درگیرش هستن، برای برون رفت از اون باید توسعه و بهبود شرایط هم پایدار باشه و مستمر و هم فراگیر و شامل همه افراد از قشرهای مختلف و همینطور اقلیت‌ها و زنان هم بشه. همکارم نیکی یزدانی که هر سال نشست داووس رو دنبال میکنه، این بار از لندن داره دنبال میکنه. نیکی، تعریف بکن که چه تفاوت عمده‌ای داره امسال با سالهای گذشته. فرداد، از تفاوت‌های عمده‌اش که میشه گفت همین بحث تشکیل آنلاین این نشست هست و بعد از اون پاندمی و بحران کرونا که تمام کشورهای جهان رو تحت تاثیر قرار داده و این در سخنرانی‌های ابتدایی مجمع هم که امروز آغاز شد کاملا درباره‌اش صحبت شد. مهمترین سخنرانی‌های امروز برمیگرده به همین دبیرکل سازمان ملل که همکنون در حال صحبت کردنه و رئیس جمهور چین شی جین پینگ که ساعتی پیش صحبت کرد و در گفته‌هاش نکات بسیار مهمی بود. قبل از اینکه به نکات مورد توجه شی جین پینگ اشاره بکنم، بهتره که بگم دلیل اهمیت سخنرانی‌های این نشست و بلخص سخنرانی رهبران جهان
این هستش که در واقع هرچه مثبت‌تر و دورنمای بهتری رو از حالا اقتصادهای خودشون و در جهان ارائه بدن، این در دورنمای اقتصاد جهان هم موثره و برای همین مثبت‌تر یا منفی‌تر بودن این سخنرانی‌ها بسیار مهمه. شی جین پینگ اشاره داشت به اینکه کشورها احتیاج دارن در واقع اتحاد بیشتری داشته باشن، در هماهنگتر و با اتحاد بیشتری در قبال بحران اقتصادی کنونی واکنش نشون بدن، بحرانی که تمام کشورها رو به صورت در واقع جامع تحت تاثیر قرار داده. و یک نکته بسیار مهم این هستش که از همه مهمتر این که بسیاری از مردم رو به زیر خط فقر و چه بسا فقر مطلق رونده. این اجلاس تا روز جمعه ادامه پیدا میکنه و قطعا سخنرانی‌های بسیار مهمی رو خواهیم شنید که با هم پوشش خواهد داده شد و همین که حائز اهمیت بسیاره. ممنونم از تو همکارم نیکی یزدانی که هر سال نشست داووس رو از نزدیک دنبال می‌کرد. امسال مثل مابقی شرکت کنندگان از اینجا در لندن از راه دور داره دنبال میکنه. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و تیتر اولی دیگر، بدرود.